أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بحث درباره جنبه‌های تواضع و فروتنی در سیره حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در جریان بود. امروز نیز به همین موضوع پرداخته می شود. معیار فروتنی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تا چه حد بود؟ ایشان با ذکر مثال‌هایی از مسائل کوچک آن را ابراز می‌فرمودند. چنانکه حضرت یحیی بن ابی کثیر روایت شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: من همان گونه می‌خورم که یک غلام می‌خورد و همان گونه می‌نشینم که یک غلام می‌نشیند، زیرا من نیز تنها یک بنده ام. یعنی تکبر، خودبینی و خودنمایی سروران و رؤسا در من وجود ندارد. به همین ترتیب یک روایت از حضرت انس رضی الله عنه نقل شده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شتری ماده به نام عزبا داشتند و چنان تندرو بود که هیچ شتری نمیتوانست از آن پیشی بگیرد. یک بادیه نشین سوار بر شتر جوان خود آمد و در مسابقه آن شتر از عزبا پیشی گرفت. این موضوع بر مسلمانان بسیار ناگوار اومد که چرا عزبا عقب مانده است و به آن بادیه نشین گفتند که تو جلو افتاده ای، یا اگر هم شتر در حال سبقت گرفتن بود باید آن را متوقف می‌کردی، زیرا این شتر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود. به هر حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در واکنش به این رفتار آنان فرمودند: این حق خداوند متعال است که هر چیزی را در دنیا بالا میبرد پایین نیز میآورد. در این مورد جای هیچ گونه ناراحتی و خشمی نیست. این کاری است که خداوند متعال انجام میدهد. چیزهایی که بالا میروند پایین نیز میآیند. افراد عادی در چنین مواردی دچار حسادت میشوند، اما در برابر حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم همیشه ذات خدا تعالی قرار داشت و ایشان فقط میخواستند برتری او را به دنیا نشان دهند. با چه فروتنی میفرمایند که در این موضوع چه نیازی به خشم و ناراحتی است؟ هیچ نیازی نیست. از این طریق برتری خدای تعالی داره آشکار میشه. سپس حضرت عمر رضی الله عنه مثال دیگری از فروتنی ایشان را بیان میفرمایند که من از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای انجام عمره اجازه خواستم. ایشان اجازه مرحمت فرمودند و فرمودند: ای برادرم، مرا در دعای خود فراموش مکن. حضرت عمر رضی الله عنه بیان می‌فرمایند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چنان سخنی فرمودند که اگر در ازای آن تمام دنیا هم به من داده میشد، به اندازه این سخن مرا خوشحال نمی‌کرد. خداوند متعال فرستادن صلوات بر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را ضروری قرار داده و آن را برای استجابت دعا لازم دانسته است. اما این نهایت فروتنی است که ایشان به یکی از مریدان خود می‌فرمایند که برای من دعا کن. ایشان از انجام هیچ کاری احساس عار نمی‌کردند و کوچکترین کارها را نیز خودشان انجام داده و به دیگران نشان می‌دادند و بلکه می‌آموختند. چنان که
در روایتی از حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه بیان می‌فرمایند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از کنار پسری عبور کردند. او در حال پوست کندن یک گوسفند بود. پس ایشان او را کنار زدند و فرمودند عقب برو تا من روش صحیح را به تو نشان دهم، زیرا فکر نمی کنم در پوست کندن مهارت داشته باشی. در نتیجه ایشان دست خود را میان پوست و گوشت وارد کردند و آن را تا عمق پیش بردند به طوری که تا زیر بغل پنهان شد. سپس فرمودند این گونه عمل کن ای پسر، این طور پوست را بکن. ایشان تمام کار او را انجام دادند و به او آموزش نیز دادند. همچنین روایت دیگری درباره انجام کار دیگران با نهایت فروتنی وجود دارد. از دختر حضرت خباب رضی الله عنه روایت شده است که او گوسفندی را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آورد تا دوشیده شود. پس ایشان آن را بستند و دوشیدند و فرمودند ظرف بزرگ خود را نزد من بیار. او ظرفی آورده بود، اما ایشان فرمودند خیر، ظرفی بزرگتر از این بیاور. پس من ظرف بزرگتری آوردم و ایشان در آن شیر دوشیدند تا اینکه آن پر شد. سپس فرمودند خودت هم بنوش و به همسایگانت نیز بنوشان. یقینا ایشان آگاه بودند که به برکت دعای ایشان افزایش غیر فوق‌العاده‌ای در این شیر ایجاد می شود. بنابراین به آنها فرمودند که این برکت را به دیگران نیز بدهید و در آن زمان 2 برابر حد معمول از گوسفند شیر دوشیده شد. درباره سلام کردن و نشستن در مجلس نیز نمونه ای از حالت فروتنانه و اخلاق والای ایشان به چشم می‌خورد. چنانکه در روایتی آمده است که حضرت انس بن مالک رضی الله عنه بیان می‌فرمایند که هرگاه کسی نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌آمد، ایشان با او دست می‌دادند و دست خود را از دست او بیرون نمی‌کشیدند تا اینکه آن شخص خودش دستش را می‌کشید. و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صورت مبارک خود را از صورت او بر نمی‌گرداندند تا اینکه آن شخص خودش روی برمی‌گرداند و هرگز دیده نشد که در برابر همنشین خود زانوهایشان را دراز کرده باشند. در روایتی اومده است که حضرت ابو مسنا رضی الله عنه روایت می‌کنند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و پیامبران پیش از ایشان علیهم السلام با تکیه بر عصا راه می‌رفتند و بر آن تکیه می‌دادند و این عصا برای ایجاد رعب و وحشت یا نشان دادن بزرگی نبود، بلکه این کار به عنوان ابراز تواضع و فروتنی در حضور خداوند متعال انجام می‌گیرد و فروتنی حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از همه بیشتر بود. همچنین ایشان نصیحت به فروتنی را با لحنی بسیار حکیمانه بیان می‌فرمایند. چنانکه روایتی است که ابن حزم رضی الله عنه بیان می‌کنند که در حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میان شترداران و گله‌داران گوسفند رقابتی از روی فخر و مباهات در گرفت. شترداران که مالکان شترهای بیشتری بودند میگفتند ما از شما بزرگتریم و وسعت مالی ما بیشتر است. صاحبان گوسفند نیز میگفتند ما برتریم. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هنگامی که این رقابت و بحث در جریان بود به آنجا رفتند و فرمودند موسی به عنوان پیامبر مبعوث شد در حالی که گوسفند میچرانید و داوود به عنوان پیامبر مبعوث شد در حالی که گوسفند میچرانید و من نیز به عنوان پیامبر مبعوث شده‌ام و من هم گوسفندان خانواده‌ام را در منطقه اجیاد میچرانیدم. ایشان هم به فخر فروشان نصیحت فرمودند و هم دلجوی کسانی را نمودند که مورد فخر فروشی قرار گرفته و به خاطر گوسفنداری کوچک شمرده می شدند. ذکر اجیاد که ایشان فرمودند محله‌ای در مکه نزدیک صفاست که به این مکان جیاد نیز گفته می شود.
هیچ گونه فخری در ایشان وجود نداشت. با فقرا نیز با فروتنی برخورد می‌کردند و دلجویی آنان را می‌نمودند. چنان که روایتی از حضرت انس بن مالک رضی الله عنه نقل شده است که در میان بادیه نشینان ببخشید یعنی روستانشینان مردی به نام ظاهر بود. او برای حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سوغاتی های روستا را می آورد، یعنی چیزهای مختلفی که در روستا یافت می شد را می آورد و هنگامی که قصد بازگشت داشت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز کالا و متاع فراوانی به او می دادند و او را روانه می فرمودند. حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرمودند که ظاهر دوست بادیه نشین ماست و ما دوست شهری او هستیم. روزی چنین شد که ظاهر در بازار مشغول فروش برخی از اجناس خود بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نزد وی تشریف آوردند و از پشت سر او را در آغوش گرفتند و به سینه خود چسباندند. حضرت ظاهر نمی توانستند ایشان را ببینند، لذا پرسیدند چه کسی هستی؟ مرا رها کن. اما هنگامی که به عقب نگاه کرد و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را شناخت، کمر خود را بیشتر به سینه مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چسباند. حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم شروع به فرمودن کردند که چه کسی این غلام را می‌خرد؟ حضرت ظاهر عرض کرد ای رسول خدا، در آن صورت مرا معامله زیانبار خواهی یافت. چه کسی مرا می‌خرد؟ بر این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند تو نزد خدای تعالی معامله به زیانبار نیستی، یا فرمودند تو در حضور خدای تعالی بسیار ارزشمندی. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در یکی از خطبه های خود با اشاره به همین واقعه چنین بیان فرمودند که حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم صحابی داشتند که به دلیل نقص مادرزادی صورت نازیبایی داشتند، یعنی شکل و شمایل چندان خوبی نداشتند و به شدت نیز فقیر بودند. بدن و لباسهایشان خاک‌آلود بود و در همین حالت غرق در عرق در بازار مشغول فروش چیزی بودند. اما در وجود این صحابی خصلتی بود که در دل حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ارزش داشت. ایشان بسیار قدردانی می‌فرمودند. در همان حالت که خود آن صحابی از وضعیت خود احساس اشمئزاز می‌کرد و با خود می‌اندیشید که غرق در عرق هستند و خاک بر سر و رویم نشسته است و شاید خودش نیز احساس شرم می‌کرد، حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم از پشت سر او تشریف آوردند و همانطور که با کودکان بازی می‌کنند با دستان خود چشمان او را بستند. او با لمس دستان ایشان دریافت که این دستان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است، زیرا بدن ایشان بدون مویا بسیار کم‌مو بود و پوستی بسیار لطیف داشتند. با این شناخت او نیز با محبت بدن خود را به بدن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مالید که بر اثر آن بدن و لباسهای ایشان نیز کثیف شد. اما حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم ذره‌ای ناراحت نشدند. ایشان دست بر شانه او گذاشتند و فرمودند این غلام من است، آیا کسی هست که او را بخرد؟ با شنیدن این سخن دل او پر از احساسات شد، یعنی دل آن صحابی، و به حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم عرض کرد ای سرور من، این موجودی بیفایده و بی ارزش است، چه کسی او را میخرد؟ حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند هرگز چنین نیست، او نزد خدای تعالی بسیار ارزش دارد. حضرت حسن بن علی رضی الله عنه در توصیف اخلاق والای حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم برخورد متواضعانه و با اخلاق ایشان با مردم و نیز وجاهت ایشان در جایی می‌فرمایند که من از دایم هند بن ابی حاله درباره سیمای مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدم. او صورت و سیمای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را بسیار زیبا توصیف می‌کرد و من می‌خواستم که او چیزی از آن را برایم بیان کند. در پاسخ وی گفت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دارای هیبت و سیمایی وجیه بودند. صورت مبارک ایشان همچون ماه شب 14 می‌درخشید. سپس او این حدیث را به طور کامل بیان کرد و تمام جزئیات را توصیف نمود. حضرت حسن رضی الله عنه می‌فرمایند که من این روایت و تمام اطلاعاتی را که او به من داده بود
مدتی از حضرت حسین رضی الله عنه پناه نگه داشتم. سپس وقتی آن را برای وی بازگو کردم متوجه شدم که او در این زمینه از من پیشی گرفته است و پیش از من تمام چیزهایی را که من پرسیده بودم از وی جویا شده است. بلکه این نیز معلوم شد که او از پدرش نیز درباره رفت و آمد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به خانه و صورت و سیمای ایشان پرسجو کرده و هیچ نکته ای را ناگفته نگذاشته است. حضرت امام حسین رضی الله عنه می‌فرمایند من از پدرم درباره نحوه ورود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به خانه پرسیدم. مسائل قبلی مربوط به بیرون از خانه بود. وقتی درباره مسائل درون خانه از حضرت علی رضی الله عنه پرسید، ایشان فرمودند که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به خانه تشریف می آوردند، اوقات خانه را به 3 بخش تقسیم می فرمودند. بخشی را برای خدای تعالی وقف می فرمودند و بخشی را برای خانواده خود و بخشی را نیز به خودشان اختصاص می دادند. سپس بخش اختصاصی خود را نیز میان خود و مردم تقسیم می فرمودند و در آن زمان از طریق صحابه خاص مسائل دینی را به عموم مردم می رساندند و هیچ نکته ای را از آنان دریغ نمی فرمودند. شیوه سیره ایشان در تقسیم سهم امت چنین بود که در اجازه دادن برای دیدار به افراد با فضیلت امت ترجیح می دادند و این تقسیم بندی بر اساس فضیلت در دین صورت می گرفت. برخی از آنان 1 حاجت داشتند، برخی 2 حاجت و برخی چندین حاجت داشتند. ایشان در برآوردن نیازهای آنان وقت صرف می فرمودند و در پاسخ به سوالاتشان آنان را به کارهای مشغول می ساختند که موجب اصلاح خودشان و امت می شد و آنان را از مسائلی آگاه می ساختند که برایشان سودمند بود و می فرمودند کسانی از شما که حاضرند این سخنان را به غایبان برسانند و نیاز کسی را که خودش نمی تواند حاجتش را بیان کند به من برسانید، زیرا هر کس نیاز فردی را به حاکم برساند که خود توانایی ابراز آن را ندارد، خدای تعالی در روز قیامت به او ثبات کردن می بخشد. پس در این حب درسی نیز برای مسئولانی نهفته است که در مناطق مختلف منصوب شده‌اند، اینکه آنها باید مسائل نیازمندان را به مرکز برسانند. نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چون این مسائلی مطرح می شد و از کسی جز این امور را نمی پذیرفتند. مردم به عنوان جوینده نزد ایشان می آمدند و بدون کسب بهره‌ای باز نمی گشتند و به عنوان راهنمایان به سوی خیر خارج می شدند. حضرت امام حسین رضی الله عنه می فرمایند سپس من از پدرم درباره خروج پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از خانه پرسیدم که در آن زمان ایشان چه می کردند. ایشان فرمودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جز به سخن هدفمند کلامی نمی فرمودند. ایشان به تألیف قلوب صحابه می پرداختند و آنان را منزجر نمی کردند. افراد معزز و محترم هر قوم را گرامی می داشتند و آنان را بر قوم خودشان حاکم می ساختند. مردم را هوشیار می ساختند و از برخی احتیاط می کردند بدون اینکه در گشاده رویی و خوش رفتاری ایشان با آنان تفاوتی ایجاد شود. یعنی اگر درباره کسی شکی وجود داشت دیگران را هوشیار می ساختند، اما نه به گونه‌ای که رفتار ایشان با آن شخص تغییر کند، بلکه با هر فردی با خوش اخلاق و خوش اخلاقی رفتار می‌کردند. البته در جایی که اقتضای احتیاط بود احتیاط نیز می‌ورزیدند، چرا که در میان مراجعه کنندگان گاهی افراد مشکوک نیز پیدا می‌شدند. ایشان بر احوال صحابه خود نظارت داشتند و جویای احوال مردم از دیگران می‌شدند. کارهای نیک را تحسین می‌کردند و تقویت می‌فرمودند و بدی کارهای زشت را بیان کرده و از شدت آن می‌کاستند. ایشان در هر امری میانه رو بودند و از هر گونه تضاد و تناقضی مبرا بودند. ایشان هرگز غافل نمی‌شدند مبادا که مردم غافل یا خسته شوند. ایشان برای مواجهه با هر وضعیتی آماده بودند، نه از حق خود کوتاه می‌آمدند و نه از آن فراتر می‌رفتند. هر چی که حق بود به همان اندازه عمل می‌کردند. کسانی به ایشان نزدیکتر بودند که بهترین آنان محسوب می‌شدند. نزد ایشان برترین فرد کسی بود که در خیرخواهی
گوی سبقت را روبوده باشد و والاترین مقام را کسی داشت که در همدردی و یاری رساندن به دیگران از همه بهتر بود. درجے میں سب سے بڑا وہ ہے جو لوگوں سے ہمدردی کرتا ہے اور بزرگترین فرد از نظر مقام کسی است که با مردم همدردی کرده و یاری رسان آنان باشد. کسی که بیشترین سهم را در این امور داشت به ایشان نزدیکتر بود و مورد پسند ایشان قرار می گرفت. حضرت امام حسین رضی الله عنه می فرمایند سپس من درباره مجلس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدم و ایشان فرمودند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در نشست و برخاست خود به ذکر الهی مشغول بودند و هنگامی که نزد گروهی می رفتند هر جا که مجلس به پایان می رسید همانجا می نشستند و به دیگران نیز همین گونه توصیه می فرمودند. ایشان حق هر هم نشینی را ادا می کردند و هیچ کس گمان نمی بود که فرد دیگری از او نزد ایشان گرامی تر است. هر کس که نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می نشست و نیازش را بیان می کرد ایشان با او همراهی می فرمودند تا اینکه خود آن شخص بلند می شد و می رفت. هر کس از ایشان حاجتی طلب می کرد او را بدون برآوردن نیازش یا بدون سخنی نرم و ملایمت آمیز باز نمی گرداندند. اگر برای حاجتی می آمد چیزی به او می بخشیدند و اگر نمی توانستند بدهند با کمال نرمی پاسخ می دادند. گشاده روی، سخاوت و حسن خلق ایشان شامل حال همه می شد. ایشان برای مردم همچون پدری مهربان شده بودند و از لحاظ حقوق همه نزد ایشان برابر بودند. مجلس ایشان مجلس علم، حیا، صبر و امانت بود. در آنجا نه صداها بلند می شد، نه به مقدسات بی حرمتی می گشت و نه ضعف‌های کسی بیان می شد. همه با هم برابر بودند و تنها بر اساس تقوا بر یکدیگر برتری داشتند. امروزه گاهی ضعف‌های یکدیگر بیان می شود، اما در مجلس حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم هرگز چنین چیزی رخ نمیداد. افراد با یکدیگر با فروتنی رفتار می‌کردند، به بزرگترها احترام می‌گذاشتند، به کوچکترها رحم می‌کردند، نیازمندان را ترجیح می‌دادند و مراعات حال غریبه‌ها را می‌کردند. این گونه نبود که اگر غریبه‌ای آمد چیزی به او ندهند، بلکه به فکر او نیز بودند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند فانیان در رضای خدای تعالی نمی‌خواهند که به آنان مقام امامتی داده شود. آنها در مقایسه با این درجات گوشه نشینی و لذت بردن از عبادت در تنهایی را بیشتر میپسندند، اما خدای تعالی آنها را کشان کشان برای بهبود حال خلق آشکار میسازد و مبعوث میفرماید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ما نیز همواره در غار به سر میبردند و نمیخواستند کسی از حالشان باخبر شود، اما سرانجام خدای تعالی ایشان را بیرون آورد و بار هدایت جهان را به دوش ایشان نهاد. هزاران شاعر نزد حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم می آمدند و در مدح ایشان شعر می سرودند، اما ملعون است آن دلی که گمان کند حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از تمجیدهای آنان مغرور می شدند، یعنی دلخوش می گشتند. ایشان این تعریف ها را همچون حشره ای مرده می پنداشتند. مدح واقعی آن است که خدا از آسمان بفرماید این افراد در محبت ذاتی پروردگار خود غرق هستند و به ستایش و مدح دنیا هیچ توجهی ندارند. پس این مقامی است که خداوند متعال از آسمان و عرش آنان را مدح و ثنا میگوید. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام میفرمایند شخصی مسیحی نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد. آن حضرت از او بسیار پذیرایی و دلجویی فرمودند. او بسیار گرسنه بود و آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم چنان او را اطعام کردند که کاملا سیر شد. هنگام شب رو انداز خود را به او مرحمت فرمودند. وقتی او خوابید دچار اسهال شدیدی شد که نتوانست خود را کنترل کند و بستر را کثیف کرد. هنگام صبح با خود اندیشید که اگر وضعیتم را ببینند احساس انزجار خواهند کرد و از شدت شرم از آنجا بیرون رفت. هنگامی که مردم این صحنه را دیدند به حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم عرض کردند که آن فرد نصرانی یعنی مسیحی رختخواب را کثیف کرده و در آن مدفون نموده است. حضرت پیامبر اسلام فرمودند که آن را به من بدهید تا تمیزش کنم. مردم عرض کردند چرا شما به زحمت بیفتید؟ ما که حاضر هستیم خودمان تمیزش میکنیم.
حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که او مهمان من بود، به همین دلیل این کار من است. سپس برخاستند و آب طلبیده و خودشان شروع به تمیز کردن آن کردند. ایشان به نهایت فروتنی کثیفی مهمان را تمیز کردند. وقتی آن مسیحی به فاصله 1 فرسخ دور شد، به یاد آورد که صلیب طلایی خود را روی تخت جا گذاشته است. به همین دلیل بازگشت و دید که حضرت در حال پاک کردن مدفوع او از رو انداز هستند. او دچار ندامت شد و گفت اگر من جای ایشان بودم هرگز این را نمی شستم. او با خود اندیشید که از این موضوع پیداست شخصی که تا این حد از نفسانیت تهی است و چنین فروتنی دارد قطعا از جانب خداست، و سپس با دیدن این عمل آن حضرت مسلمان شد. هنگام نزول اولین وحی بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز تواضع و فروتنی ایشان تجلی می‌یابد. حضرت خلیفه ثانی رضی الله عنه در بیان واقعه غار حرا می‌فرمایند که نخستین وحی در غار حرا نازل شد زمانی که جبرائیل بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ظاهر شد و گفت اقرا، یعنی بخوان. در پاسخ حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ما انا بقارن، یعنی من خواندن نمیدونم. منظور این بود که این بار بر دوش من گذاشته نشود، زیرا در آن زمان کتابی پیش روی حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم قرار نداشت که ایشان بخواهند آن را بخوانند، بلکه آنچه را جبرائیل میگفت ایشان باید به صورت شفاهی تکرار میکردند و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قادر به این کار بودند، اما ابراز فروتنی فرمودند. با این حال از آنجا که خداوند متعال ایشان را برای این مأموریت برگزیده بود بارها فرمود بخوان. سرانجام در مرتبه سوم ایشان خواندند و سپس آن فرشته این آیه را خواند که اقرا باسم ربک الذی خلق. به همین ترتیب حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در جای دیگری درباره این واقعه در تفسیر خود، ظاهرا در تفسیر کبیر ذیل تفسیر سوره کوثر چنین نوشته‌اند که وقتی وحی بر حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نازل شد فروتنی بی‌نظیری از خود نشان دادند. ما می‌بینیم که اگر به دیگران الهامی شود یا خوابی ببینند سراسیمه به سوی مردم می‌دوند و به آنها می‌گویند که به ما چنین الهامی شده یا چنین خوابی دیدیم. اما جبرائیل نزد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌آید و می‌گوید اقرا، یعنی بخوان، و ایشان می‌فرمایند ما انا بقارئ، یعنی من خواندن نمی‌دانم. ایشان 3 بار همین سخن را فرمودند. اما وقتی مشاهده کردند که از جانب خدای تعالی بر این امر اصرار می‌ورزند، آنگاه دستور را اجرا کردند و با چنان شجاعتی این کار را انجام دادند که مانند حضرت موسی علیه السلام نفرمودند که پروردگارا همراه و یاریگری به من عطا کن، بلکه به تنهایی این بار را بر دوش کشیدند و برای کمک هیچ همراهی طلب نکردند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در ادامه می‌فرمایند که مثال دیگری از فروتنی ایشان این است که روزی یک فرد انصاری بیمار شد و حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برای عیادت او تشریف بردند. هنگام بازگشت آن انصاری برای سواری اسبی به ایشان داد و به پسرش گفت که تو همراه پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برو. شاید پیدا کردن فرد دیگری برای همراهی در مسیر برای ایشان دشوار باشد، یعنی شاید همراه دیگری برای سفر نیابند و هنگام بازگشت نیز اسب را با خود بیاورد. پس از مدتی کوتاه پسر او بازگشت. پدر از پسرش پرسید من تو را همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرستادم تا هم در مسیر محافظت شود و هم اسب رم نکنه، اما تو بازگشته ای؟ پسر پاسخ داد من مجبور بودم. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیرون رفتند به من فرمودند تو هم پشت سر من سوار شو. من عرض کردم ای رسول خدا من نمیتوانم چنین بی‌ادبی مرتکب شوم. ایشان فرمودند پس من نیز نمیتوانم تحمل کنم که تو پیاده بروی و من سوار بر اسب باشم، یا تو نیز همراه من سوار اسب میشوی یا به خانه باز میگردی. آن پسر میگوید به همین دلیل من بازگشتم و این را بهتر دانستم و حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به تنهایی سوار بر اسب رفتند. در روایتی حضرت عبدالله رضی الله عنه بیان فرمودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر روی حصیری خوابیدند. وقتی برخاستند رد حصیر بر پهلوی ایشان مانده بود. او عرض کرد ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ای کاش ما برای شما بستری نرم آماده می‌کردم. ایشان فرمودند مرا با دنیا چه کار است؟
من تنها مانند سواری هستم که در سایه درختی توقف می کند، سپس به راه خود ادامه می دهد و آن را ترک می گوید. در صحیح بخاری روایتی از حضرت عمر رضی الله عنه نقل شده است که می فرمایند من یک بار به محضر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شرفیاب شدم. ایشان در بالاخانه خود تشریف داشتند و در آن زمان بر روی حصیری نشسته بودند و میان ایشان و حصیر چیزی پهن نبود، زیرا سر ایشان بالشی چرمین پر از الیاف خرما قرار داشت و نزدیک پاهایشان کپه‌ای از برگ‌های درخت اوکاکیا انباشته شده بود و بالای سرشان چرم‌های دباغی نشده آویزان بود و من بر پهلوی ایشان رد آن حصیر را دیدم، همان حصیری که پهن شده بود. با دیدن این صحنه به گریه افتادم. ایشان پرسیدند چه چیز تو را به گریه انداخته است؟ عرض کردم ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، کسری و کیسر در آن رفاه و آسایشی هستند که می‌بینیم، در حالی که شما فرستاده خدای تعالی هستید. ایشان فرمودند آیا از این خوشنود نیستید که دنیا برای آنان باشد و آخرت برای ما؟ इस वाक़े को बयान करते हुए इस तरह फरमाते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमत्तो दुनिया حضرت مسیح موعود علیه السلام در بیان همین واقعه چنین می‌فرمایند एक बार हज़रत उमर आपसे मिलने गए بهره‌مندی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا به حدی بود که روزی حضرت عمر به دیدار ایشان رفت و پسری را فرستاد تا اجازه بگیرد. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بر روی حصیری از برگ خرما دراز کشیده بودند. وقتی حضرت عمر وارد شد، ایشان برخاستند و نشستند. حضرت عمر دید که اتاق کاملا خالی است و هیچ وسیله تزئینی در آن وجود ندارد. بر روی میخی شمشیری آویزان است یا همان حصیری است که ایشان بر روی آن دراز کشیده بودند و رد آن بر پشت مبارکشان نقش بسته بود. حضرت عمر با دیدن این صحنه گریست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند ای عمر چه چیز تو را به گریه انداخت؟ عمر عرض کرد کسری و کیسر اسباب رفاه و آسایش داشته باشند، در حالی که شما که فرستاده خدا و پادشاه دو جهان هستید در این حال زندگی کنید. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای عمر، مرا به دنیا چه کار است؟ من همچون مسافری زندگی میکنم که سوار بر شتر به سوی منزل مقصود میرود و در مسیر بیابانی به دلیل شدت گرمای طاقت فرسا با دیدن درختی در سایه آن لحظه ای استراحت می کند و به محض خوش شدن عرقش دوباره به راه خود ادامه می دهد. ایشان همواره در برخورد با افراد بدخلق نیز با نرمش و فروتنی و اخلاق والا رفتار می فرمودند. از حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت شده است که مردی نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد و با لحنی تند حق خود را طلب کرد. صحابه کرام از این رفتار خشمگین شدند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند او را به حال خود بگذارید، زیرا حقدار حق سخن گفتن دارد، چرا که در هر صورت من باید حق او را بپردازم و او حق دارد که سخن بگوید و برای او شتری بخرید و به او بدهید. یعنی برای کسی که آمده بود تا قرض خود را بگیرد شتری بخرید و به او بدهید. صحابه عرض کردند ما شتری هم ارز با قرضی که دارید نیافتیم. شترهایی که پیدا میشوند بسیار گران قیمت‌تر و بهتر از آن هستند. پس ایشان فرمودند همان را بخرید و به او بدهید، زیرا بهترین شما کسی است که در ادای قرض از همه بهتر عمل کند. امروزه در برخی اختلافات افراد حتی حاضر به پرداخت اصل قرض خود نیز نیستند و نزاع می‌کنند تا در همان مقدار نیز کاهش دهند. اگر ما این آموزه ها را درک کنیم بسیاری از اختلافات ما پایان خواهد یافت. در همین راستا واقعی دیگر نیز از فروتنی ایشان چنین نقل شده است که هنگام فتح مکه وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد مسجد الحرام شدند، حضرت ابوبکر رضی الله عنه پدر خود را به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آوردند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او را دیدند فرمودند ای ابوبکر، تو باید می‌گذاشتی این پیرمرد سال خورده در خانه بماند، من خودم نزد او می آمدم. حضرت ابوبکر رضی الله عنه عرض کرد ای رسول خدا، او بیشتر شایسته این بود که به حضور شما شرفیاب شود، نه اینکه شما نزد او تشریف ببرید. حضرت ابوبکر رضی الله عنه او را در برابر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نشاندند. آن حضرت
دست به سینه او کشیدند و فرمودند اسلام بیاور تا در امان بمانیم. بدین ترتیب ابو قحافه اسلام را پذیرفت. همچنین درباره زندگی ساده ایشان در خانه روایتی از حضرت حسن رضی الله عنه نقل شده است که درهای خانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به روی همه باز بود. نه دربانی برای ایشان می ایستاد و نه صبح و شام در ظرفهای بزرگ غذا برایشان آورده می شد. یعنی هیچ گونه غذای مجللی سرو نمی شد. هر کس می‌خواست با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ملاقات کند به آسانی می‌توانست با ایشان دیدار نماید. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بر روی زمین می‌نشستند و غذای خود را نیز روی زمین قرار می‌دادند. لباس‌های ساده و ضخیم می‌پوشیدند، سوار بر الاغ می‌شدند و دیگران را پشت سر خود سوار می‌کردند و پس از غذا انگشتان خود را می‌لیسیدند. یعنی آنها را پاک می‌کردند. درباره لیسیدن انگشتان نیز حدیثی در صحیح بخاری وجود دارد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند پس از غذا خوردن و پیش از پاک کردن دستان، یعنی پیش از شستن آنها، باید انگشتان خود را بلیسید. در همین رابطه در شرح صحیح بخاری حضرت زین العابدین ولی الله شاه یادداشتی نوشتند که حضرت دکتر میر محمد اسماعیل می‌فرمایند این موضوع در تجربه همه حکما ثابت شده و تمام پزشکان بر این امر اتفاق نظر دارند که در انگشتان دست انسان قدرت لمس ویژه‌ای وجود دارد. برای مثال اگر بخواهیم نرمی پارچه‌ای را بررسی کنیم جز با انگشتان دست نمی‌توانیم میزان لطافت آن را ارزیابی کنیم. با اینکه قدرت لمس در تمام بدن وجود دارد، اما اگر بخوایم بدون دست مثلا با پا لطافت چیزی را بسنجیم کاملا موفق نخواهیم شد. بله، یک اثر الکتریکی خاص وجود دارد که تنها به دست بلکه به انگشتان محدود است. یعنی نه تنها دست بلکه در انگشتان نهفته است. و ارتباط خاصی میان انگشتان دست و چشم که ابراز تمرکز است وجود دارد. ببخشید. به همین دلیل عاملان تمرکز نیز به انگشتان معمول، یعنی شخصی که عمل تمرکز روی او انجام می شود، بیشتر خیره می شوند و از این طریق تاثیرات چشمی خود را بر معمول از طریق انگشتانش اعمال می کنند و کسانی که هیپنوتیزم انجام می دهند توجه بیشتری به دستان معمول دارند. آنها می توانند تاثیرات دلخواه خود را اعمال کنند و در هدف خود موفق شوند. به همین ترتیب داروهایی که با دست ساخته می شوند سودمندترند. امروزه در عصر همه چیز با ماشین‌آلات تولید می شود، اما در آن دوران پزشکان و طبیبان نیز همین عقیده را داشتند. جناب دکتر اسماعیل یک جراح و پزشک بسیار تحصیل کرده بودند. به هر حال ایشان گفتند که داروهای دستساز نسبت به داروهایی که با دستگاه تولید می شوند فایده بیشتری دارند. بنابراین بر اساس همین اصل هنگام غذا خوردن وقتی انسان با انگشتانش لقمه را برمی‌دارد چشم او هر بار روی نوک انگشتانش می‌افتد و این تأثیرات در انگشتان جمع می شود. پس اگر انسان پس از صرف غذا پیش از شستن دست‌ها با آب یا پاک کردن آنها با پارچه انگشتان خود را بلیسد، پرواضح است که آن اصل تأثیرات از طریق چربی چسبیده به انگشتان به معده انسان منتقل شده و عملکرد معده یعنی هضم غذا را تقویت می کند و در نتیجه غذا سریعتر هضم می شود. این نظریه پزشکان و حکمای آن زمان بود. شاید پزشکان امروزی با آن مخالف باشند، اما به هر حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که لیسیدن آنچه پس از غذا روی دست میماند سراسر فایده است. در روایت صحیح بخاری آمده است فلا یمسح یده حتی یلعقها او یلعقها، دست خود را پاک نکند تا اینکه آن را بلیسد یا فرمود آن را بلیساند. شارحان درباره بلیساند نوشتند که منظور این است که اجازه دهد خادم، پسرش یا کسی که از لیسیدن انگشتان او احساس اشمئزاز نمی کند آنها را بلیسد. حالا کسی که غذا خورده چه نیازی به این کار دارد؟ خودش هم می تواند انگشتانش را بلیسد. گاهی اوقات شارحان در تفسیر خود به بیراهه می روند. به هر حال این امر نامناسب بوده و خلاف کرامت انسانی به نظر می رسد که به شخص دیگری گفته شود انگشتان مرا بلیس.
منظور از این حدیث می تواند این باشد که انسان پس از صرف غذا خودش انگشتانش را بلیسد و پاک کند و به افراد تحت تکفل و تربیت خود نیز بیاموزد که آنها نیز انگشتان خود را لیسیده و پاک کنند تا از فواید پزشکی و دیگر مقاصد نهفته در این فرمایش حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم بهره مند شوند. ایشان هرگز از نظافت و گردگیری در مسجد احساس عار نمی‌کردند، چنانکه حضرت یعقوب بن زید رضی الله عنه روایت شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گرد و غبار وارد شده به مسجد را با چوب دستی پاک می‌کردند. یعنی منظور می‌تواند این باشد که پارچه‌ای بر سر چوب می‌بستند و با آن گردگیری می‌فرمودند. حضرت ابو هریره رضی الله عنه بیان می‌فرمایند که جبرائیل نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نشسته بود. حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم به آسمان نگاه کردند و فرشته ای را دیدند که در حال فرود آمدن است. جبرائیل گفت این فرشته ای است از روز آفرینش تا این لحظه هرگز به زمین نیامده است. هنگامی که آن فرشته فرود آمد گفت ای محمد صلی الله علیه و سلم، پروردگارت مرا نزد شما فرستاده است. خداوند متعال می‌فرماید آیا تو را پادشاهی پیامبر قرار دهد یا بنده ای رسول؟ جبرائیل گفت ای محمد صلی الله علیه و سلم، در برابر پروردگارت تواضع پیشه کن. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند بلکه مرا به عنوان بنده ای رسول مبعوث فرماید. این در فطرت حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. اگر جبرائیل هم نمی گفت ایشان همین را می فرمودند و همواره بر همین امر تاکید داشتند و به پیروانشان نیز می فرمودند که من تنها بشری فرستاده شده او هستم. به هر حال مفهوم این روایت آن است که وقتی چون این موقعیتی پیش آمد ایشان با فروتنی فرمودند که من نمیخوام پادشاهی رسول باشم، بلکه میخوام بنده فروتن و فرستاده خدا باشم و همین امر در شهادتین ما نیز ذکر شده است. یک مسلمان حقیقی چگونه باید فروتن باشد؟ در روایتی حضرت عیاض رضی الله عنه بیان می‌فرمایند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند یقینا خداوند به من وحی فرموده است که فروتنی پیشه کنید تا جایی که هیچ کس بر دیگری تعدی نکند و کسی بر دیگری فخر نفروشد. غلام صادق ایشان حضرت مسیح موعود علیه السلام در نصیحت به ما می‌فرمایند باید فروتنی پیشه کرد. آموختن فروتنی دشوار نیست. اصلا آموختن آن چه معنی دارد؟ انسان که خود موجودی عاجز است و برای همین فروتنی آفریده شده است. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، که من جن و انس را نیافریدم جز برای اینکه مرا عبادت کنند. تکبر و امثال آن همگی چیزهای ساختگی هستند. اگر انسان این پرتگه ساختگی را کنار بزند تنها فروتنی در فطرت او نمایان خواهد شد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ضمن نصیحت به ما و بیان مقام تواضع حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم در جایی می‌فرمایند خدای تعالی بسیار رحیم و کریم است. او از هر لحاظ انسان را پرورش می‌دهد و بر او رحم می‌کند و به خاطر همین رحم است که مأموران و فرستادگان خود را می‌فرستد تا اهل دنیا را از زندگی گناه آلود نجات دهند. اما تکبر به بیماری بسیار خطرناکی است. در هر کسی که این بیماری پدیدار شود مرگ روحانی او فرا می‌رسد. من یقین دارم که این بیماری حتی از قتل نیز بدتر است. فرد متکبر برادر شیطان می شود، زیرا همین تکبر بود که شیطان را ذلیل و خوار ساخت. از این رو شرط مؤمن بودن این است که تکبر نداشته باشد، بلکه انکسار، تواضع و فروتنی در او یافت شود و این از ویژگی‌های مأموران الهی است. در آنان بالاترین حد از فروتنی و تواضع وجود دارد و این صفت بیش از همه در حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یافت می‌شد. از یکی از خادمان ایشان پرسیدند که رفتار ایشان با تو چگونه است؟ او پاسخ داد حقیقت این است که ایشان بیشتر از من به من خدمت می‌کنند. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد و بارک و سلم. این است نمونه اخلاق والا و فروتنی و این سخن نیز حقیقت دارد که بیشتر نزدیکان انسان همان خادمانی هستند که همواره پیرامون او حضور دارند. از این رو اگر کسی بخواد نمونه‌ای از انکسار، فروتنی، تحمل و بردباری فردی را ببیند میتواند از طریق آنان متوجه شود. برخی از مردان یا زنان چنانند که اگر خادمشان
کمترین اشتباه مرتکب شود، مثلا چای ایرادی داشته باشد، فوراً شروع به فحاشی میکنند یا شلاق به دست گرفته و او را کتک میزنند. یا اگر نمک خورش کم زیاد شود، دیگر روزگار آن خدمتگزار بیچاره سیاه می شود. از سوی دیگر برخورد با فقرایی پیش می آید که در گرسنگی به سر می برند و با نان خشک روزگار می گذرانند، اما این افراد با وجود آگاهی هیچ توجهی به آنان ندارند. خداوند تعالی هنگامی که آنها به صورت سائل نزد ثروتمندان می آیند، این اغنیا را در معرض امتحان قرار می دهد. بله، وقتی فقیری برای درخواست کمک نزد فردی ثروتمند می آید، خدا در واقع او را می آزماید. نیکی حقیقی آن است که نیازهای آنان را برآورده سازی. خدای تعالی خالق ذره جهان است و هیچ کس نمی تواند با او مقابله کند. انسان تنها از طریق رفتار با فقرا در می‌یابد که تا چه اندازه از خداترسی یا عدم خداترسی سهم برده است یا خواهد برد. میزان خداترسی هر شخص از رفتارش با فقرا مشخص می شود، نه از خوش رفتاری او با ثروتمندان. خدای تعالی به ما توفیق عنایت بفرماید تا با پیروی از تعالیم و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مسیر فروتنی گام برداریم. پس از نماز یک نماز جنازه غایب نیز اقامه خواهم کرد که متعلق به جناب ملک داود محمود فرزند جناب محمود اسحاق از وهاری و ساکن فعلی کراچی است. ایشان چند روز پیش دار فانی را وداع گفتند. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خدا موسی بودند. پدر بزرگشان جناب محمدین اهل روستای برتانوالا در ناحیه سیالکوت بودند. ایشان در سال 1914 میلادی به دست حضرت خلیفه دوم رضی الله عنه بیعت کردند. سپس جناب ملک داود توفیق یافتند در سطح محلی به عنوان رئیس جماعت منشی مال و نیز در سازمان انصارالله خدمت کنند. از بازماندگان ایشان 3 دختر و 4 پسر هستند. یکی از پسرانشان جناب محمد اکمل مربی جماعت هستند که در گامبیا به سر میبرند و در آنجا توفیق خدمت دارند و به دلیل حضور در میدان عمل نتوانستند در نماز جنازه پدرشان شرکت کنند. همین پسرشان جناب آقای مربی محمد اکمل می نویسند که پدرم انسانی بسیار خوشرفتار، خندان و سرزنده بودند. به تبلیغ اشتیاق فراوانی داشتند و هرگاه به زمین‌های کشاورزی خود در سند می‌رفتند، در آنجا هم به دنبال بهانه‌هایی برای تبلیغ می‌گشتند و مردم را به سوی دین دعوت می‌کردند. تا زمانی که قانون سختگیرانه‌ای در پاکستان تصویب نشده بود، همیشه جزوه‌هایی به همراه داشتند و پیوسته تبلیغ می‌کردند و به همین دلیل افراد بسیاری را تحت تاثیر خود قرار داده بودند. بسیار مهمان نواز بودند و از هر مهمانی چه مهمانان مرکز و چه دیگران به گرمی پذیرایی می‌کردند. در خانه خود یک مرکز نماز برپا کرده بودند تا زمانی که مرکز نماز رسمی ساخته نشده بود و نمازهای جماعت در آنجا برگزار می‌شد. میگویند پس از نماز صبح با صدای بسیار بلند تلاوت می‌کردند و در همان مرکز ایشان افرادی از دیگر جماعت‌ها نیز برای اقامه نماز جمعه می‌آمدند. و همچنین هنگامی که به زمین‌های کشاورزی خود می‌رفتند می‌گفتند که من در زمین‌هایم حضور یافته و در هر گوشه آن نماز نافله می‌خوانم و به همین سبب خدای تعالی در محصول من برکت عطا می‌کند و محصولم 2 برابر دیگران می‌شود. به همین ترتیب خانه‌ای را که در روستای خود بنا کرده بودند در برای آن به فرزندانشان گفتند دلم می‌خواد تمام آن را برای همیشه به جماعت اهدا کنم تا به مرکز جماعت تبدیل شود و سپس آن را اهدا نیز کردند. به هر حال مهمان نوازی از بارزترین صفات ایشان بود و خدمت به مردم، اطاعت کامل از جماعت و گوش دادن به خطبه ها از ویژگی های خاص ایشان به شمار می رفت. خداوند تعالی ایشان را مورد مغفرت قرار داد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر